کمتر از 120,000 شهروند تاجیکستان بر روی خط شخصانی نظارت شونده در روسیه وارد شدند. وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان روی خط شهروندان کشور را که در فهرست شخصانی تحت نظارت روسیه قرار گرفتند نشر کرد. این روی خط همگی بیش از 120,000 شهروند تاجیکستان را در بر میگیرد که عین حال در روسیه قرار دارند. با طور مفصل میفهمانیم که این فهرست چیست، چگونه نام خود را تفتیش کردن ممکن است و با شهروندان تاجیکستان که در مهاجرت مهنتی در روسیه هستند چه خوف‌ها در پی دارد. مقامات روسیه معلومات فهرست شخصانی تحت نظارت را نشر کردند. در این فهرست اطراف 120,000 شهروند تاجیکستان قرار دارند، خبر میدهد وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان. همه محدودیت‌های حقوقی نسبت شهروندانی که به فهرست مذکور شامل شدند از 5 فوریه سال 2025 اعتبار پیدا می‌کند. روی خط شهروندان تاجیکستان از روی منطقه تقسیم بندی شده است. آنها را در سامانه ما و سامانه‌های مقامات در بالا ذکر شده پیدا کرده می‌توانید. فهرست شخصانی نظارت شونده چی معنا دارد؟ این روی خط شخصانی میباشد که برای بودباش در روسیه اساسهای قانونی ندارند. در فهرست معلومات درباره مهاجران وارد می شود که مهلت حجت‌های مهاجرتشان به آخر رسیده است یا بیکار کرده شده است. اینچنین آنهایی که حقوق بیرون‌کنی‌های مأموری صادر کردند و حالا باید از کشور خارج کرده شوند. این به مهاجر چه خوف دارد؟ پیش از همه خوف خارج شوی دارد، یعنی نسبت شهروندان خارجی که در فهرست قرار دارند نظام مخصوص حقوقی، نظام اخراج تطبیق کرده می شود. اینچنین شهروند خارجی که در فهرست قرار دارد حقوق صادر کردن بسیار عمل‌های عادی را از دست می‌دهد. از جمله او نمی‌تواند شرکت تأسیس دهد یا اجازه‌نامه صاحبکاری انفرادی گیرد، اموال غیر منقول، ماشین و دیگر تجهیزات تکنیکی بخرد. و نمی‌تواند اموال غیر منقول را به قید کادستری دولتی گذارد یا حقوق به واسطه نقلیات را به قید دولتی گیرد. اینچنین او حتی رانندگی کردن نمی‌تواند و به امتحان شهادتنامه رانندگی راه داده نمی‌شود. شهادتنامه رانندگی را گرفته یا عوض کرده نمی‌تواند. صورت حساب بانکی گشوده نمی‌تواند و عملیات دیگری وابسته کرده نمی‌تواند. به شخص نظارت شونده تنها اجازه داده می‌شود که پول را برای پرداخت‌های حتمی طبق قانون‌های روسیه انتقال دهد. انتقال را به صورت حساب خود قبول کند و تا 30,000 روبل را در یک ماه برای احتیاجات شخصی بازپس گیرد. ازدواج کند، جای استقامت یا بودباش را عوض کند اگر اجازه داخلدار مقاماتی که چنین شخصان را نظارت می‌کند به دست نآورد. از حدود سوبیکت فدراسیای روسیه بیرون رود، اما در بعضی حالت‌ها ممکن است از روسیه بیرون رود. عمل‌های دیگری را که قانون به او منع کرده است به مانند مؤسس یا اعضای تشکیلات جمعیتی یا دینی شود. در کدام حالت شهروند خارجی از فهرست خارج کرده می شود؟ قانون یک قطار اساسها را برای استثنا کردن معلومات قبلا به فهرست شخصانی نظارت شونده درباره شهروندان خارجی مشخص پیش بینی کرده است. همین طور معلومات درباره شهروند از این فهرست خارج کرده می شود اگر شهروند خارجی روسیه را ترک کرد. شهروند خارجی برای استقامت یا بودباش در قلمرو روسیه اساسهای قانونی گرفت. قراره که در اساس آن شهروند خارجی را به فهرست داخل کردن بیکار کرده شد یا سود آن را غیر قانونی اعتراف نمود. شهروند خارجی وفات کرد یا فوت دیده اعلان شد. مهاجران را از سال 2025 در روسیه باز چه انتظار است؟ از سال 2025 مهلت زیادترین بودباش موقتی شهروندان خارجی در روسیه تغییر می‌یابد. اگر حالا مهمانان از کشورهای دیگر در روسیه می‌توانند 90 روز در دوام نیم سال زندگی کنند، از این پس می‌توانند همگی 90 روز در یک سال تقویمی در این کشور به سر برند.